طرز تهیه تاکوی مرغ مکزیکی به همراه سالسا. مواد لازم برای داخل تاکو: سینه مرغ چرخ شده 2 الی 3 عدد، پیاز نگینی 1 عدد، فلفل دلمه قرمز خرد شده 1 پیمانه. میتونید در صورت تمایل از فلفل دلمه سبز و یا زرد نیز استفاده کنید. سیر رنده شده 3 عدد، پودر پاپریکا 1/2 قاشق غذاخوری، پودر زیره 1/2 قاشق غذاخوری، نمک به میزان لازم و ورقه های تاکو. برای دستور آماده کردن ورقه های تاکو در منزل میتونید به توضیحات این ویدیو مراجعه کنید. مواد لازم برای سالسا: پیاز نگینی 1 عدد، گوجه فرنگی خرد شده 1 عدد، فلفل سبز خرد شده 2 عدد، جعفری تازه خرد شده 2 قاشق غذاخوری، آب 1 عدد لیموی تازه و مقداری سس تند طبق ذائقه‌تون، نمک به میزان لازم، کاهو خلالی شده برای گذاشتن روی تاکو. روغن رو در یک تابه داغ بکنید، پیازها رو اضافه کرده، همچنین فلفل قرمز خرد شده رو نیز اضافه بکنید و به تفت دادن ادامه بدید تا کاملا مواد نرم بشن. بعد از نرم شدن مواد مرغ چرخ کرده رو اضافه بکنید و کاملا تفت بدید. میتونید از گوشت‌کوب برای له کردن و ریز کردن مرغ چرخ کرده استفاده بکنید. بعد از ریز کردن مرغ چرخ کرده سیر رنده شده رو اضافه بکنید. همچنین پاپریکا و پودر زیره رو نیز اضافه بکنید. نمک رو به میزان لازم اضافه بکنید. تمام مواد رو با هم مخلوط بکنید و کاملا تفت بدید. اونقدر به تفت دادن ادامه بدید که آب مرغ کاملا کشیده بشه و مرغ کاملا پخته بشه. بعد از این مرحله مایتابه رو از روی حرارت بردارید و کنار بگذارید. برای آماده کردن سالسا در یه ظرف پیاز نگینی شده رو اضافه کنید. گوجه فرنگی ها رو نیز اضافه بکنید. فلفل خرد شده و جعفری تازه رو نیز اضافه بکنید. نمک رو به میزان لازم اضافه بکنید. آب لیمو رو اضافه بکنید. مقداری سس تند طبق ذائقه اضافه بکنید. تمام مواد رو با هم مخلوط بکنید و سالسای شما آماده هستش. برای درست کردن تاکو مقداری از مرغ آماده شده داخل ورقه تاکو بریزید. سپس روی اون رو با سالسا پر بکنید و در آخر از کاهوی حلقه شده روی تاکو رو کاملا بپوشونید و تاکو آماده سرو هستش. برای دستور پخت آماده کردن ورقه های تاکو توسط خودتون در منزل میتونید قسمت بالای این ویدیو رو کلیک بکنید که فوق العاده دستور راحتی هستش.